سلام. امروز اومدم با طرز تهیه نون خونگی. میدونم که این روزا همه دور و برشون نونوایی زیاده، ولی شاید یه روزی دلتون بخواد توی خونتون عطر و بوی نون تازه بپیچه و خودتون درستش کنین و این ویدیو رو درست کردم ببینید چقدر راحت درست کردن نون. مخصوصا دوستایی که خارج از ایران هستن، اگه یه وقتی دلشون نون ایرانی خواست میتونن این نون رو درست کنن، یکم روش کنجد و سیادونه بریزن و عشق کنن باهاش. قبل از شروع ازتون خواهش میکنم همین الان این ویدیو منو لایک کنید که بعداً یادتون نره. اگه کانال من سابسکرایب ندارین لطفاً دکمه قرمز رو بزنید، زنگوله کنارش هم بزنید تا از ویدیوهای جدیدم مطلع بشین. برای من تو کامنت ها قلب خوشگل بذارین. بریم با هم دیگه نون خونگی رو درست کنیم و عطر نون رو تو خونه هامون بیاریم. اینم نون خونگی ما. دیدین چقدر راحته؟ با این نون میتونید برای صبحونه استفاده کنید و نون و پنیر باهاش بخورید یا مربا و خامه بخورید. میتونید برای ناهار یا شام ازش استفاده کنید. نون رو برای اینکه تازه بمونه توی پلاستیک بذارید، میتونید توی فریزر نگهداری کنید برای مدت طولانی یا اینکه توی یخچال برای 3-4 روز. اگه تا اینجا ویدیو منو دیدین و خوشتون اومده لطفاً لایک کنین ویدیو ما. کانال منو سابسکرایب ندارین دکمه قرمز رو بزنید، زنگوله کنارش هم فشار بدین تا از ویدیوهای جدیدم مطلع بشید. برای من نظراتتون تو کامنت ها بنویسین و در آخر نوش جان.